Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela ve ba'd. امشب इंशाअल्लाह ما در ارتباط درس خود موضوع را انتخاب کردم به مناسبت فضیلت لیلة القدر یا در ارتباط لیلة القدر. درباره لیلة القدر ما حدیث را از صحیح بخاری نقل میکنم. ابو هریره رضی الله تعالی عنه از رسول الله صلی الله علیه و سلم نقل میکند. نبی صلی الله علیه و سلم فرمودند: من يقم ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هر شخصی که شب لیلة القدر را قیام میکند یا در شب لیلة القدر قیام میکند، غفر له ما تقدم من ذنبه، تمام گناههای گذشته او را مغفرت و معاف کرده می شود. لیکن قیام لیلة القدر با دو شرط. تنها شب بیداری مقصد نیست. شب بیداری با ایمان درست و ایمان کامل و شب بیداری با طلب اجر و ثواب. اگر شخصی به خاطر طلب اجر و پاداش در شب لیلة القدر و قیام میکند، الله سبحانه و تعالی با زبان پیامبر گرامی اسلام گفت: غفر له ما تقدم من ذنبه، و تمام گناه های گذشته از او را معاف کرده می شود و مغفرت کرده می شود. و این حدیث را امام بخاری رحمه الله در صحیح بخاری خود نمبر 35 و امام مسلم در صحیح مسلم خود نمبر 760 ذکر کرده. و ما میخوایم که امروز انشاءالله در این درس در ارتباط شب قدر و فضایل شب قدر گفتگو کنم. در اینجا لیلة القدر گفته. لیلة القدر یکی لیل است یکی قدر است. لیله گفته میشود وقت یا قطعه یا جزئی از وقت. یه وقت نامش لیله است یا لیله یه ظرف زمانی میگه که به معنای یک مدتی از زمان یا یک جزئی از وقت است. و ابتدای از غروب آفتاب و انتهای لیله با طلوع فجر صادق است. زمانی که فجر صادق طلوع میکند شب ختم میشود و آغاز روز از آنجا شروع میشود. لیکن درباره قدر فقها یا علما در ارتباط مقصد و مراد و یا مفهوم قدر اختلاف کردند. لیلة القدر مقصد از این چیست؟ مقصد از قدر چیست؟ فقها درباره از این سه رای دارند. یکی اینا میگن که مراد از قدر به معنی تعظیم و احترام است. در این صورت معنیش میشه لیلة القدر به معنی لیلة المعظم و لیلة المحترم یا لیلة المعظمه و لیلة المحترمه. یک بزرگ شب بزرگ و یا شب محترم و معزز است. از خاطر لیلة القدر را لیلة القدر میگن لقدرها ای لعظم شانها و منزلتها و احترامها. طوری که در قرآن کریم الله سبحانه و تعالی ذکر کرده و ما قدر الله حق قدره، و الله سبحانه و تعالی را تعظیم و احترام نکردن طوری که احترام و تعظیم حق پروردگار متعال بود یا طوری که حقدار بود پروردگار متعال با او حقش ادا نکردن. و مقصود در اینجا قدر و معنی تشریف و تعظیم است. لیلة القدر بمعنی لیلة ذات شرف و ذات عظمت، یعنی یک شب بسیار با عظمت و شب بسیار بزرگ و شب بسیار با برکت است. از این خاطر در این شب الله سبحانه و تعالی کلام پاک خود قرآن کریم را نازل کرد و در این شب ملائکه ها به حکم پروردگار متعال از آسمان
نازل می شوند یا فرود می آیند و در این شب مبارک رحمات به پایان و به شمار پروردگار متعال نازل می شود و این شب با برکت است. برکات و خیرات پروردگار در این شب به کثرت نازل می شود. از خاطر ایرا لیلت القدر گفتن، به خاطر لیلت البرکت والخیر و لیلت التعظیم والاحترام و این لیلت نزول الملائکه و لیلت نزول القرآن است. دوم معنا بعضی گفتن که یه قدر لیلت القدر، قدر معنیش به معنای تنگی است. لیلت القدر لیلت التضییق یعنی شب تنگ و این شب تنگ هم معنیش این است که یه تنگی برای مسلمان هستند. در این شب یعنی سبب مشکلات است یا سبب پریشانی است، هرگز چنین نیست. تنگ است قسمی که در قرآن کریم الله سبحانه و تعالی فرمود ما درباره از جمله درباره این شخص و من قدر علیه رزقه و کسی که برای از روزیش تنگ کرده شود و مقصود از تنگی ایراد این شب است که در این شب پوشیده است، شبی که غیر محدد و غیر معین است. الله سبحانه و تعالی این تعیین نکرده. در حقیقت تضییقش معنی لیلت التضییق بمعنی لیله غیر معینه و لیله غیر محدده، در این تعیین نیست و تحدیدی نیست. از این خاطر و بعضی گفتن که این شب تنگ یا تضییق به این خاطر گفته می شود که ملائکه یا فرشته ها آنقدر فرود می آیند حتی جای ایستادن برای خود پیدا نمی کنند، بسیار تنگ می شوند، زمین تنگی می کند با وجود کثرت فرشته ها. اینقدر فرشته با کثرت میاد که در زمین جای نیست. از خاطر میگن که لیلت تضییق یعنی یه شب تنگ است یا شب تنگ است که گنجایشی نیست که همه از ملائکه ها پر شده زمین خداوند. و بعضی فقها معنای لیلت القدر ای بیان میکنن، میگن که لیلت القدر است، یعنی به همراه فتحه دال یا زبر بالای دال که لیلت القدر. و لیلت القدر معنی است که در این مفهوم قضا و مفهوم حکم و فیصله موجود است. معنیش است که لیلت القدر معنی لیلت القضاء و لیلت الحکم و لیلت الفیصل. در این شب فیصله میشه، حکم میشود و شب قضا است و شب فیصله است. از خاطر ملائکه های پروردگار متعال در این شب اونا می آیند، بنابراین اساس که این شب قدر می گویند، فرشته های پروردگار در این شب می آیند و اونا نوشته می کنند رزق و روزی انسان ها یا مخلوقات و مدت عمر از اونها را از طرف الله متعال اینا مقرر هستند. از خاطر ایران شب قضا یا شب فیصله میگن، الله سبحانه و تعالی فیصله میکنه که چقدر عمر داره و فلان چقدر روزی داره، از کجا کمایی میکند و کجا میخورد. این همه ازی در این شب فیصله میشود و این را گفته میشه تقدیر سنوی که شما میدانید تقدیر سنوی هم است، تقدیر شهری هم است و تقدیر الاسبوعی هم است و تقدیر الیومی هم هست. و در اینجا تقدیر سنوی در یک سال مکمل که بالای انسان چی میگذرد، روزی، رزقش، عمرش، تمام چیزی که به انسان متعلق است در این شب نوشته می شود. از خاطر لیلت القضاء یا لیلت القدر به نام لیلت القضاء یا لیلت الفیصل هم گفته می شود. و این او شبی است که الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم نازل کرد. انا انزلناه فی لیلت مبارکت. ما این قرآن کریم در شب مبارک نازل کردیم، فرود آوردیم. و شب مبارک چیست؟ شب مبارک بعد از فرمود انا کنا منذرین فیها یفرق کل امر حکیم. و در این شب هر چیز جدا جدا فیصله و تنظیم کرده می شود از طرف ذات حکیم و امرش هم حکیم است. ولی لیله مبارکه است
و این لیله مبارکه لیلت القدر است، قسمی که در سوره قدر میآید. ما انشاءالله در همین سلسله درس خود در فردا انشاءالله را ذکر میکنیم. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه اجمعین.